Okay, so we are continuing in Daniel chapter 10. داریم ادامه میدیم دانیال فصل 10. In Daniel chapter 10, Daniel perceives a spiritual conflict. اینجا توی دانیال فصل 10 میبینیم که دانیال توی کشمکش روحانیه. And he feels compelled to pray and fast. و احساس اینو میکنه که باید دعا و روزه بگیره. He prays and fasts for 21 days. برای 21 روز دعا و روزه میگیره. And after 21 days, a being that looks like it could be Jesus comes to him. و بعد از 21 روز کسی به او ظاهر میشه که به شباهت مسیح بوده که میتونه مسیح باشه. And starts talking to him. و با او سخن میگه. Now only Daniel saw this, had this spiritual encounter. و فقط دانیال بود که این در واقع ملاقات روحانی داشت. بقیه افراد ندیدن اینو. Even though there were some friends who were probably praying with him. با اینکه بعضی از همون دوستاش هم با اون احتمالاً دعا هم می‌کردن. When the experience came, they fled because they were not prepared for it. ولی اون لحظه ملاقات اونا همشون در رفتن چون که آماده نبودن برای این لحظه. But Daniel, because he had prepared his heart, ولی چون که دانیال قلبش رو آماده ساخته بود، he could experience God in a way the others couldn't. تونست خدا رو جوری تجربه کنه که دیگران نمیتونستن. Now the person says to Daniel, و اون شخص به دانیال این رو میگه. He says, from the first day you decided to humble yourself and seek God, I was sent to you. از روز اولی که تو تصمیم گرفتی خودتو فروتن بسازی و دعا کردی به خدا، من اومدم به پیش تو. And that's a very important point. این خیلی نکته مهمی هست. Our prayer and fasting does not convince God. دعا و روزه ما این نیستش که بخواد خدا رو نظرش رو عوض بکنه. God is already convinced. او در حال تصمیمش رو گرفته. We are not convinced. God is not saying no, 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 and then the end, yes. اینجوری نیست که خدا اولش بگه نه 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 ولی ما چون که دعای زیاد کردیم یهو بگه اوکی حالا دیگه. No, to a right prayer God says yes in the beginning. توی دعای صحیح خدا از همون اولش بله رو گفته. But sometimes the answer can still delay. ولی بعضی وقتا جواب با تأخیر میاد. And the person gives an explanation to Daniel. و اون شخص برای دانیال اینجوری باز میکنه و توضیح میده. I was sent to you on the first day. من در روز اول فرستاده شدم. But the prince of Persia resisted me for 21 days. ولی ملک فارس با من مقابله کرد برای 21 روز. The same amount of days as Daniel prayed and fasted. دقیقاً همون تعداد روزهایی که دانیال دعا و روزه گرفت. Now who is this prince of Persia? این ملک فارس کیه؟ It's not an earthly person. یک شخص زمینی و جسمی نیست. Because how could an earthly person resist an answer from God? چطور میتونه یه شخص قدرت اینو داشته باشه که بخواد جلوی جواب خدا رو بگیره؟ But if we read in Ephesians chapter 6 verse 12. اما اگه افسوسیان 6:12 رو با هم دیگه مطالعه کنیم، زیرا ما کشته گرفتن را با جسم و خون نیست، بلکه ما علیه قدرت‌های، علیه ریاست‌ها، علیه خداوندگاران این دنیای تاریک و علیه فوجای ارواح شریر در جاهای آسمان می‌جنگیم. Okay. So it's speaking about heavenly places. داره با جاهای آسمانی صحبت می‌کنه، جایگاه‌های آسمانی. Paul in 2 Corinthians talks about he was taken to the third heaven. توی دوم قرنتیان می‌بینیم که پولس چطور رفته بود به آسمان سوم. Now if a building has a third floor, اگه یه ساختمونی 3 طبقه باشه و طبقه سوم داشته it باشه، has to have a first and a second. باید حتما یه طبقه اول و دوم هم داشته باشه که به طبقه سوم برسه. Now many people agree that the first heaven is the physical heaven, the sky, the stars, etc. خیلی‌ها فکر می‌کنن و به این باور هستن که اون آسمان اول همین آسمونی که می‌بینیم، آسمون و ستاره‌ها و ماه و اینجور چیزا. And the third heaven is where God has his throne. و آسمان سوم جایی که تخت پادشاهی خدا هست. But it seems like there's also another spiritual realm that we could call the second heaven. ولی به نظر میاد که یک در واقع جایگاه دیگه آسمانی هست که ما بهش میگیم آسمان دوم. And there are powers and principalities. که اونجا ارواح و روح‌ها و دنیای روح‌ها هستش. Now here the being tells Daniel about the prince of Persia. و اینجا می‌بینیم که این شخص داره به دانیال راجع به ملک فارس صحبت می‌کنه. Which must be some kind of power from the enemy related to Persia. که در واقع یک قدرت و یک ارواح هستش که ربط داره به پارس، به فارس. Because later he goes on talking about the prince of Greece.
چون بعدا میریم راجع به ملک مصر صحبت میکنه. That the prince of Greece will rise up. یونان. Excuse me. That the prince of Greece will rise up. که اون ملک یونان بلند میشه و وای میسه زمانی. And we can see from history that the empire of Persia was followed by the empire of Greece by Alexander the Great. که وقتی اونجا در تاریخ میبینیم که چطور اون امپراتوری ایران اومد دنبالش اون مصر یونان الکساندر از یونان اومد دنبالش. But behind those kingdoms were spiritual powers. ولی پشت اون پادشاهی ها در واقع یک قدرت روحانی بود. Now that doesn't mean that everything was bad. این دلیلش نیست که تمام این قدرت ها بد بود. King Cyrus was used to rebuild the temple in Jerusalem. از خدا از داریوش استفاده کرد و می‌بینیم که چطور از داریوش استفاده کرد که در اورشلیم معبد رو بسازه. But there is still a dark spiritual power over that region related to Persia in this case. ولی اونجا می‌بینیم که یک در واقع جایگاه تاریک بود که ربط داشت به فارس. So in the dark spiritual world there is a hierarchy. توی اون مکان تاریک روحانی میتونه مکانهای هایرارکی ranks. طبقه بندی هم هستش. Okay. توی مکانهای تاریک طبقه بندی هم وجود داره. In the Gospel of John, Jesus 3 times calls Satan the prince of this world. توی در واقع انجیل یوحنا میبینیم که Satan calls who the prince of No, Jesus calls Satan the prince of this world. توی یوحنا میبینیم که عیسی مسیح به شیطان میگه که تو در واقع ملک این دنیا هستی. Okay. So Satan is the prince of this world. پس شیطان And then below him are princes of different regions or people. و زیر مجموعه اون در واقع مسئولین کسای دیگه هستن. فرمانروایان دیگه هستن. Now below the princes are kings. و پایین این فرمانروایان پادشاهان هستن. It's different in the spiritual kingdom. توی اون چیز روحانی فرق میکنه تو اون دنیای There's روحانی. one prince but many kings. یه دونه فرمانروا هست و بعد شاههای مختلف هستن. Because in this passage it goes on talking to the king about the kings of Persia. چون که اینجا میبینیم که میره راجع به پادشاهان فارس صحبت میکنه. Okay. So it looks like there are dark spiritual powers connected to cities and people groups. و میبینیم که اینجا داره راجع به قدرت‌های تاریک صحبت میکنه که ربط دارن به شهرها و قوم‌های مختلف. And that they can resist the answer from God. که اینا میتونن قدرت اینو دارن که جلوگیری بکنن از جواب خدا به این قوم‌ها و به این شهرها که هر کدومشون برای هر کدوم از اینا. Now I cannot explain exactly how it is. نمیتونم براتون به صورت کامل توضیح بدم که چطور کار میکنه. But that's the way the Bible describes it. ولی اینجوریه کتاب مقدس راجعش توضیح میده. But it's very important to know that when I don't get my prayer answer immediately, ولی این مهمه که بدونید وقتی که آنن جواب دعاهامون رو نمیگیریم it's not because God doesn't want to do it. دلیلش این نیست که خدا نمیخواد جواب بده. God is willing. خدا میخواد. God has sent his answer. او جوابش رو فرستاده. But sometimes because of man's sin on earth, ولی به خاطر گناه انسان روی زمین there is a dark spiritual climate over different regions. در واقع یک قدرت تاریکی روی هر در واقع مکان هستش قرار گرفته. I have noticed something when I travel. من وقتی که سفر میرم یه چیزایی رو حس میکنم. Temptations change. اون وسوسه ها عوض میشه. There are some regions you travel to تو بعضی از قاره ها و بعضی از جاها که سفر where میکنم I all of a sudden get thoughts I wouldn't get in other regions. یه فکرایی به ذهن من میاد که اگه جای دیگه دنیا باشم اون افکار به ذهن من نمیاد. There are some regions you go to and you get a strong tendency to be depressed. به بعضی از نقاط جهان که سفر میکنی یه حس افسردگی روی شما میاد. It's because of the spiritual climate in the region. به خاطر اون موقعیت و شرایط روحانی روی اون قسمت دنیا هستش. Now that climate has been determined by the people's decisions.
و اون در واقع اون چی میگن سقف روحانی همش بستگی داره به اون افراد اون کشور که چه تصمیمایی توی زندگیشون گرفتن و تاثیر گذاشته روی محیط روحانیشون. If people start worshiping a false god, اگر اون افراد تصمیم بگیرن که یه خدای دروغین رو پرستش بکنن، it will attract a demon and a spiritual power connected to that false god. دیوها و در واقع شریر که به ربط داره به اون خدای بت و اون بتی که میپرستن میاد و روش قرار میگیره روی اون قسمت. And what is declared in the high places and places of authority is very important. اون چیزهایی رو که در واقع میبندیم توی دنیای روحانی و باهاشون عهد میبندیم خیلی تاثیرگذار هستش روی آب و هوای اون قسمت میشه گفت. What kings and presidents declare over a country is very important. اون چیزی که پادشاهان و رئیس جمهورها عهد میبندن و صحبت میکنن و تصمیم میگیرن براش خیلی مهمه و تاثیرگذار روی جامعهشون. And that's why Paul says we should pray for everybody in places of eminence. خاطر همین پولسه که میگه باید دعا بکنیم برای همه توی جایگاه‌های بالا. Because what they decide have consequences for the whole country. چون افرادی که تو جایگاه‌های بالا قرار دارن تاثیر مستقیم داره روی تمام افراد جامعهشون. Not just naturally but spiritually. نه فقط طبیعی بلکه توی زندگی روحانیشون هم تاثیرگذاره. So Daniel prays پس دانیال دعا میکنه and the answer comes. جواب میاد. Now what would have happened if Daniel after 2 weeks said I'm tired, it's not God's will. چه اتفاقی میافتاد اگه دانیال بعد از 2 هفته خسته میشد میگفتش که آقا این اصلا اراده خدا نیست و ول میکرد دعا دیگه نمیکرد بعد از 2 هفته. You're asking them? Yeah, I'm asking. جواب The answer would probably not have arrived. جواب هیچ وقت نمی اومد. Here the spiritual being is fighting with the prince of Persia. اینجا می‌بینیم که این قدرت روحانی که از آسمان سوم اومده داره ملک فارس می‌جنگه. And all of a sudden he receives a message from heaven. و یهویی دانیال جواب رو میگیره بعد از 21 روز. Stop, come back. میگه که برگرد وایسا و برگرد. And the being is I almost got him. I'm almost through. میدونی چه اتفاقی میافتاد اگه بعد از 2 هفته صبر میکرد اون قدرت روحانی که میخواست میومد با ملک فارس میجنگید و دانیال دیگه دعا نمیکرد خدا بهش گفت برگرد میگفت ولی الان داره الان وقتشه ولی خدا بهش میگفت برگرد. And the person from communication from heaven said yes we're sorry but there's no longer anybody praying on earth. و اون موقع تو آسمان به اون قدرت میگفتش که کسی دیگه رو زمین نیست که داره دعا میکنه برای این و بعد وقتش برگرد. Yeah. Okay, so if that's the case, then because first if Daniel prayed, then God released the answer. Yeah. Okay. So why would that have any effect for the continuous prayer of Daniel? Because the answer was released, but there was a battle. Yeah. So they would overcome the battle anyway. Yeah. Was it dependent on Daniel's prayer, continuous prayer to come in, or just like they were like going through it and it took them 21 days to get there? بذار به فارسی ترجمه کنم. سوال برادر اینه که میگه که اگر خدا همون روز اول جواب دعا رو داده پس جواب می اومده آیا دقیقاً چه ربط مستقیمی داشت به دعای دانیال؟ دعای دانیال میخواد که حتما دعا بکنه و ادامه بده تا جواب بیاد. آره بفهم. Okay. Now we can if we go to the New Testament اگه به عهد جدید بریم Jesus talking about prayer. عیسی مسیح راجع به دعا صحبت میکنه. And he says whenever you pray وقتی که دعا میکنین believe that you receive and you will receive. که ایمان داشته باشی که میگیری و دریافت خواهی کرد. Okay? But what happens when we stop praying? چه اتفاقی میفته که وقتی ما دعامون رو نگه می‌داریم صبر می‌کنیم تو دعا؟ We are really stopping to believe. در واقع اون ایمانمون رو نگه داشتیم. I don't mean we're no longer Christians. Of course we're Christians. منظورم این نیست که دیگه ما مسیحی نیستیم، نه. But I'm no longer believing for an answer. ولی انگار دیگه من اون انتظار یا اون ایمان رو برای جواب دیگه ندارم، از دست دادم. Now let's look at 2 teachings that Jesus gives on prayer. به 2 تا از درسایی که مسیح راجع به دعا گفته نگاه بکنیم. The first is in Luke chapter 18. اولیش در لوقا فصل 18 هست.
عیسی برای شاگردان مثلی آورد تا نشان دهد که باید همیشه دعا کنند و هرگز دلسرد نشوند. فرمود در شهری قاضی بود که نه از خدا باکی داشت و نه به خلق خدا توجهی. در همان شهر بیمه‌زنی بود که پیوسته نزدش می آمد و از او می‌خواست دادش از دشمن بستاند. قاضی چندگاهی به او اعتنا نکرد، اما سرانجام با خود گفت هرچند از خدا باکی ندارم و به خلق خدا نیز بی توجهم، اما چون این بیوه‌زن مدام زحمتم می‌دهد دادش می‌ستانم، مبادا پیوسته بیاید و مرا به ستوده آورد. آنگاه خداوند فرمود شنیدید این قاضی بی انصاف چه گفت؟ حال آیا خدا به داد برگزیدگان خود که روز و شب به درگاه او فریاد برمی‌آورند نخواهد رسید؟ آیا این کار را همچنان به تأخیر خواهد افکند؟ به شما میگویم که به زودی به داد ایشان خواهد رسید. اما هنگامی که پسر انسان آید آیا ایمان بر زمین خواهد یافت؟ Okay, so Jesus is talking about a parable. He's telling a parable. عیسی مسیح اینجا داره یه مثال رو میزنه. And what's the purpose of the parable? هدفش چیه از این مثال؟ And Luke tells us لوقا به ما میگه اینو that we should always pray and not lose heart. که ما همیشه باید دعا کنیم و دلسرد نشیم. We shouldn't give up when we pray. نباید اون دلسرد بشیم یا اینکه بیخیال بشیم وقتی که در دعا هستیم. And then he talks about an unjust judge. و داره اینجا راجع به یه قاضی ناعادل صحبت میکنه. Now we can make the mistake of thinking that Jesus is saying God is like the unjust judge. میتونیم این در واقع این اشتباه رو بکنیم که فکر کنیم خدا مثل این قاضی ناعادله. Now that is not the case. اما این نیست. Okay? اینطور نیست. It's a case of if you who are evil do like this, how much more will God who is good answer us? معنیش اینه که اگر انسانی که پر از اشتباه و گناه حاضر اینجوری بکنه و دلش عوض میشه نسبت به اون زن، چقدر بیشتر خدای محبت و پدری که عاشق شماست این کارو خواهد کرد. But the point of the parable is اما هدف این مثال اینه even an unjust judge حتی یک قاضی ناعادل will give a widow her right به یه بیوه زن اون حقش رو میده if she keeps on persisting. اگر به اون کارش ادامه بده و هی دنبالش بیفته. If she's outside his office every day, اگه هر روز بیرون دفترش وایسه at the end he will get tired بعد دیگه اون قاضی خسته میشه and give her right. و اون حقش رو بهش میده. And then he says, how much more و بعدش میگه که چقدر بیشتر will God give his elect their right? Will he avenge the elect when they cry out to him? میگه و چقدر بیشتر به برگزیدگانش که روز و شب دعا میکنن این جواب رو خواهد داد. Now, what did this widow want? این بیوه زن چی میخواست؟ She wanted her right over her enemy. حقش رو بر علیه دشمنانش میخواست. Now, we have an enemy. ما هم یه دشمن داریم. The devil is our enemy. شیطان دشمن ماست. But what is our right? اما حق ما چیست؟ What is written in our law? توی قانون ما چی نوشته؟ What is written in our testament? توی اون عهدمون چی نوشته؟ Healing is our right. شفا حق ماست. Liberty is our right. موفقیت حق ماست. The Bible is full of things that God has promised to us. کلام خدا پر از چیزهای قولها و وعده هایی که خدا به ما داده. But we don't always have them. ولی خیلی وقتا ما اونا رو به دست نمیاریم. Because sometimes the devil has stolen from us. چون خیلی وقتا دشمن اومده و اونها رو از ما دزدیده، اون امید رو از ما دزدیده. And we should go to the throne of heaven. و ما باید به تخت پادشاهی خدا بریم. And say, God, give me right over my adversary. به من حقم رو در مقابل دشمنانم بده. The devil has attacked my family. دشمن اومده خانواده منو ضربه زده. Do something. کاری براش بکن. And sometimes we think it's God. و خیلی وقتا فکر می‌کنیم خداست. But another story tells us what really happened. ولی داستان دیگه به ما میگه که دقیقاً چی شده. In the book of Job, توی کتاب ایوب we see how Job loses everything. می‌بینیم که چطور ایوب همه چیز از دست میده. We see how he becomes sick. می‌بینیم که چطور مریض میشه. And we could think it was God.
و فکر می‌کنیم که خدا بوده. But if we look at the story, اگه به داستان خوب نگاه کنیم، the one who killed, stole and destroyed was the devil. کسی که می‌دزده، از بین میبره و غارت میکنه دشمنه. It was not God. خدا نبود. And we need to make sure we know who the enemy is ما باید بدونیم و مطمئن بشیم که دشمن ما کیه and who is on our side. و چه کسی با تیم ماست، تو طرف ماست. So we are not praying to convince God, پس ما دعا نمی‌کنیم که نظر خدا رو عوض but کنیم. Jesus talks on the need of persevering in faith on the same topic. ولی خداوند عیسی مسیح داره راجع به اون victory and perseverance Persevere in prayer on the same topic. راجع به دعا و در واقع موفقیت داره توی موضوع توی subject perseverance. Perseverance. Oh yes, perseverance. فکر میگه prosper. اوکی. خدا میخواد توی دعایی که میکنیم و موضوعی که میکنیم توش مداوم باشیم و ادامهش بدیم. How long should I pray for something? چقدر بعد برای چیز دعا کنم؟ چه مدتی؟ Until I get my answer. تا زمانی که جوابمو بگیرم. Okay? Why does the answer delay? چرا جوابمون بعضی وقتا تأخیر داره؟ I don't know. نمیدونم. It's not that God is not willing. نه اینکه خدا نمیخواد جواب بده. God is willing. خدا میخواد. But there are things in the spiritual world I do not understand. ولی اتفاقایی داره تو دنیای روحانی میفته که من متوجه اونها نیستم. Sometimes there's a lot of spiritual resistance. بعضی وقتا یه جلوگیری‌های روحانی زیادی هست. And probably the bigger the matter, the bigger the resistance there will be. و هر چقدر که موضوع مهمتر باشه، جلوگیری بیشتر میخواد ازش بشه و میخواد مقاومت بکنه. But what Jesus says, if you keep on praying, ولی عیسی مسیح میگه اگر رو دعاهای خودتون ادامه بدین، the answer will get through. جواب رد میشه و میاد. God will avenge you. و خداوند Avenge. و خداوند اون جواب به شما میده. God will be your righteous judge. و اون میشه اون قاضی عادل شما. And God will give you victory over the enemy. و پیروزی میده در مقابل دشمنتون. But Jesus said it's necessary to persevere. ولی عیسی مسیح از ما میخواد که ما در اون مداوم باشیم. He's giving this parable to tell his disciples, don't give up praying. داره این مثال رو میزنه به در واقع شاگردانش که بگه که از توی دعا کردن دست بر ندارید. Now Daniel's prayers changed the course in Persia. دعای دانیال باعث شد که اتفاقایی که روی پارس افتاده بود عوض بشه. Just like the prayers of Elijah produced rain. همون جوری که ایلیا دعا کرد و باعث شد که بارون بباره. And it doesn't matter how dark the spiritual power is. و مهم نیست که چقدر این قدرت تاریکی میخواد قوی باشه و چقدر تاریک باشه. No power can resist the fervent prayer forever. هیچ قدرتی نمیتونه جلوی اون دعای عادل رو بگیره. And if I keep on praying, و اگر من همین به دعای خودم ادامه بدم، help will come. کمک میرسه. The person told Daniel, شخصی که به دانیال گفت after a while in my struggle, Michael, your prince, came to help me. بعد از این دعا کردن میکائیل اومد کمک کنه. So what happened? چه اتفاقی افتاد؟ It looks like that Daniel was praying. به نظر میاد که دانیال دعا میکرد. And the answer was sent. و جواب رسید. And it was resisted on the way. ولی توی راه جلوش می‌خواست مقابله بشه. But Daniel kept on praying. ولی دانیال به دعای خودش ادامه داد. And another angel was sent to help. و بعد یه فرشته دیگه فرستاده شد که کمک بکنه. Imagine that every day you pray, the answer is sent to you. دعا کنید تصور کنید که هر وقت که دعا میکنید جواب به شما بیاد. An angel is sent with your answer. و یک فرشته با جواب شما میاد. An angel is sent with healing or with change. با اون شفا و با اون تغییر. But something of the enemy resists him. ولی اون قدرت‌های تاریکی میخواد جلوشو بگیره. But the next day you pray. و روز بعد که دعا میکنید. So they say in heaven, well, he must not have received the answer. In heaven they say that. توی آسمون میگن خب معلومه که این داره دعا میکنه هنوز جوابو نگرفته. Let's send reinforcements. بیاین دوباره قدرت دیگه براشون بفرستیم. We'll send another angel. یه فرشته دیگه بفرستیم حالا.
If he keeps on praying, اگه هنوز به دعای خودش ادامه بده، well, it must mean that he hasn't received the answer. پس معلومه که هنوز جواب رو دریافت نکرده. Let's send another angel. فرشته دیگه بفرستیم. So the longer I pray, the bigger the answer will be. هر چقدر بیشتر دعا بکنیم جوابمون بزرگتر میشه و میاد. And when it breaks through, و وقتی که اون آسمون دوم رو میشکنه و وارد میشه، it will be a huge victory. یه پیروزی بزرگ توی زندگیتون The خواهد. longer the battle in prayer, هر چقدر این جنگ در دعا بیشتر طول the بکشه، greater the victory will be. پیروزی شما نیز بزرگتر خواهد بود. So we should never give up, پس هیچ موقع اینو کم نیاری تو دعا. no matter how dark the circumstances are. مهم نیست که چقدر تاریکی میخواد جلوشو بگیره و بزرگه. Some people say, I live in a very dark city. بعضیا میگن که من توی شهر خیلی تاریک روحانی زندگی میکنم. Your prayers can change that. دعای شما میتونه اون در واقع شهر رو و اون روحیه شهر رو عوض کنه. If I pray and don't give up, اگر من دعا کنم و کم نیارم و خسته the نشم، answer will break through. اون جواب میاد و میشکنه و هر قدرتی رو میشکنه. Every day I send praying, هر وقت روزی که وقت بزنم و دعا بکنم، more angels will be sent to my city. فرشته های بیشتری به شهر من وارد And میشه it will break through the stronghold of the enemy. و اون قلعه های دشمن رو میشکنه. So we're not praying to convince God. پس ما دعا نمیخوایم بکنیم که نظر خدا رو عوض He کنیم. is already convinced. او در حال جواب رو داده. قانع کنیم. But every time we pray, ولی هر باری که دعا میکنیم the answer is sent. جواب برای ما فرستاده میشه And more angels are sent to help us. و فرشته‌های بیشتری فرستاده میشه که جواب ما رو بده. Now, a very important point. یک در واقع نکته خیلی مهم. We never see Daniel shouting at the prince of Persia. هیچ وقت ما نمی‌بینیم که دانیال شروع کنه برای ملک فارس داد و بیداد کردن. We never see him do strange spiritual warfare. نمی‌بینیم مثلا شروع کنه بیاد جنگ‌های روحانی از خودش در بیاره و بخواد با ملک فارس بجنگه. Daniel speaks to God. ولی با خدا سخن میگه. He doesn't speak to the principality. شروع نمی‌کنه با اون چیزهای قدرت‌های روحانی سخن And گفتن he doesn't speak to the angels. و با فرشته‌ها. And I should also just speak to God ما هم فقط باید با خدا سخن بگیم unless God commands me to do something else. مگر اینکه خدا از ما بخواد کار دیگه‌ای رو انجام بدیم. If I pray, اگه من دعا بکنم God orders his angels. خداوند فرشته‌هاش رو دستور میده تا بیان And they will take care of the other powers. و با هر قدرت تاریکی دیگه اونها می‌جنگن برای من. So we should never lose heart. پس ما هیچ وقت نباید دل سرد بشیم. We have a father who loves us. ما پدری رو داریم که عاشقمونه. We have a righteous judge یک قاضی عادل رو داریم who will give us our right over the enemy. که اون حقمون رو بر علیه دشمن به ما میده. But it's important that when the Son of Man comes, when the answer of God comes, ولی مهمه که وقتی جوابمون میاد that he will find faith on the earth. و پسر انسان میاد اون ایمان رو روی زمین ببینه. Because faith is what can receive. به خاطر اینکه ایمان ماست که میتونه دریافت بکنه اینا. There must be somebody on earth expecting an answer. باید شخصی باشه روی زمین که این جواب رو منتظرش باشه. And that is expressed by we keep on praying because we believe the answer will come. و این نشون داده میشه با اینکه ما دعامون رو ادامه بدیم و منتظر باشیم تا جواب دعا رو بگیریم. So never lose heart praying. پس هیچ موقع دل سرد نشین از دعا کردن And the answer will come. و جواب بر شما خواهد.